میدونی سالیانه چند نفر توی ایران گم میشن؟ هر سال نزدیک به 11,000 تا آگهی مفقودی توی ایران ثبت میشه، اما از این 11,000 نفر فقط یه تعدادیشون پیدا میشن. اما چطوری؟ آدما خود به خود گم نمیشن مگر اینکه درگیر بیماری باشن و واقعا نتونن راه خونه رو پیدا کنن و برگردن پیش خانواده‌شون، یا ممکنه محیط خانواده به قدری براشون عذاب‌آور باشه که نتونن تحمل کنن و دست به فرار بزنن و خانواده ترک خونه رو توسط این افراد هیچ وقت پای فرار کردن نمیذاره و فکر میکنن که اون فرد یا دزدیده شده یا گم شده. یه مورد دیگه هم وجود داره که آدما بدون تصمیم قبلی توی یک روز کاملا عادی مورد آدمربایی قرار میگیرن و هیچ وقت بر نمیگردن. نصف افرادی که فرار میکنن توسط پلیس کشف میشن و الباقیشون بعد از چند سال خودشون بر میگردن. اما یه عده‌شون هیچ وقت بر نمیگردن و توی مسیر فرار کردن مورد آزار و اذیت قرار میگیرن و بعضی اوقات پیش میاد که متاسفانه به قتل برسن. پرونده امروز به شدت منو یاد فیلم تیکن انداخت. اگر این فیلم رو ندیدید پیشنهاد میکنم حتما ببینید. هدف از آدمربایی توی ایران کاملا مشخصه. اول اینکه آدمرباها با انگیزه پول دست به گروگان گرفتن یکی از اعضای خانواده میزنن تا بتونن از خانواده‌اش اخاذی کنن. دومین انگیزه های جنسیه که اون فرد رو میدوزن تا ازش سوء استفاده های شخصی یا گروهی جنسی کنن و در بعضی از مواقع اون فرد رو به گروه های جنسی به عنوان برده بفروشن. انگیزه بعدی میتونه فروش اعضای بدن اون فرد باشه. از این افراد استفاده های زیادی میکنن که ما قرار نیست به همشون بپردازیم. اما ساده ترینش دزدیدن افراد با انگیزه دشمنی های خانوادگیه. فردی که ازش کینه دارن یا اعضای خانواده‌اش رو میدزدن و بعد شکنجهش میکنن و خیلی از این عزیزان زیر شکنجه جون خودشون رو از دست میدن. اما این پرونده عجیبتر از اون چیزیه که فکرشو کنید. به کانال کریمینال شادوز خوش اومدید. من شهدخت هستم، راوی این پرونده، و اگر مخاطب پرونده های جنایی هستید تا آخر این ویدیو کنارم باشید. بریم به اصفهان. سال 1401 خانواده جهانباز 3 تا فرزند دارن، 2 تا دختر و 1 پسر. دختر اول خانواده ازدواج کرده و تک پسر خانواده در حال تحصیله. اما دختر دوم خانواده، دختر 22 ساله اصفهانی به نام سما جهانبازه. متولد 26/11 سال 79، دانشجو بود و توی رشته مشاوره توی دانشگاه اصفهان تحصیل میکرد. پدر خانواده آقای سعید جهانباز متولد سال 42 از آبادان بود. سال 59 مشغول کار مطبوعاتی توی روابط عمومی سپاه میشه و توی جبهه خبرنگاری میکرده. متاسفانه همون سال مجروح میشه از ناحیه دست راست و بعد توی کمیته فرهنگی جهاد سازندگی آبادان و صدا سیمای اهواز تا آخر سال 61 فعالیت میکنه. همچنین سالها قبل توی دفاتر سینمایی مشغول به کار میشه، اما بعد از مدتی از اون هیته خارج میشه و به فروش کتاب رو میاره و وارد کارهای تبلیغاتی میشه. از سال 91 هم وارد حوزه خبرنگاری میشه. مادر خانواده زن فوق‌العاده مهربون و مادر دلسوزی بود که رابطه دوستانه‌ای با بچه‌هاش داشت و زندگی کاملا ساده و آرومی داشتن، بدور از حاشیه و دشمنی با ارگان یا فرد خاصی. برادر سما خیلی بیشتر از سنش متوجه میشد و درک میکرد و فوق‌العاده پسر مسئولیت پذیری بود. خواهر بزرگ سما هم با وجود اینکه ازدواج کرده بود و صاحب فرزند شده بود، اجازه نداده بود که این فاصله مانع صمیمیتش با خواهرش بشه. توی تیر ماه خانواده تصمیم میگیرن برای تفریح و دید و بازدید به خونه عمه سما که ساکن شیراز بود برن. سما، مادرش و برادرش به شیراز میرن و پدر خانواده به خاطر مشغله کاری اصفهان میمونه. حدوداً 1 هفته بعد از رفتن سما، مادرش و برادرش به شیراز، دختر بزرگ خانواده به همراه همسرش و نوه آقای جهانباز به خونه پدر سر میزنن. پدر متوجه حال عجیب دخترش شده بود. حس میکرد چیزی میخواد بهش بگه،
اما این پا و اون پا میکنه. در نهایت دختر بزرگش به پدر میگه بابا بیا بریم شیراز، اینجا تنها نمون. اما پدر قبول نمیکنه و میگه درگیر کاره. ناچار میشه به پدرش بگه سما توی شیراز حالش بد شده و توی بیمارستان بستریه. اما پدر شرایط رفتن به شیراز رو نداشت. نوه آقای جهانباز انگشتشو میکرد توی کرم و رژ لب‌های سما و بعد میمالید به صورتش. آقای جهانباز که فوق‌العاده ذوق هنری داشت و قبلا کار تصویر هم کرده بود، از ذوقش میره دوربینش رو فوراً میاره تا این صحنه ها رو ثبت کنه تا بعداً به سما نشون بده. نوش میپرسه چی کار داری میکنی؟ آقای جهانباز بهش میگه دارم ازت فیلم میگیرم تا وقتی خاله سما اومد نشونش بدم تا ببینه با وسایلش چی کار کردی و چقدر شیطونی کردی. همونجا گریهشون میگیره و به پدر میگن بابا سما 5-6 روزه که گم شده و هیچ خبری ازش نداریم. فیلمو به کی میخوای نشون بدی؟ سمایی نداریم فعلا. توی تاریخ 25 تیر ماه قرار بود سما و مادر و برادرش برای تفریح و خرید از خونه عمش خارج شن. اما سما به مادرش میگه من 2 جا کار دارم، شما برید و بعد از اینکه کارم رو انجام دادم میام پیش شما. آخرین روز سفرشون بود. ساعت 7 عصر همگی از خونه عمه خارج میشن تا به مجتمع خلیج فارس برن برای خرید لوازمی که برادر سما برای سال تحصیلی جدید نیاز داشت. از اونجایی که دختر عمه سما اون روز کسالت داشت همراهیشون نمیکنه، اما از سما میخواد یک جفت گوشواره طلاش رو به نزدیکی پل مالی‌آباد ببره و توی طلا فروشی براش بفروشه و مبلغش رو براش واریز کنه. وقتی سما به محل مورد نظر میرسه طلا فروشی رو پیدا میکنه و بعد از فروش طلا از طلا فروشی خارج میشه. مادرش باهاش تماس میگیره تا مطمئن شه سما کارش رو انجام داده و داره میره تا به اونا ملحق شه. تلفنش رو جواب میده با صدای کاملا طبیعی و آروم و به مادرش میگه داره میره کارش رو انجام بده. صدای خیابون هم کاملا به گوش میرسید. مادرش تماس گرفته بود تا بهش بگه دقیقاً کجا هستن که بعد از اینکه کارش تموم شد به اونا ملحق شه. بار دوم که مادر با سما تماس میگیره تا ببینه راه افتاده یا نه، متوجه میشه صدای محیط اطراف سما مثل قبل نیست و توی یک محیط آرومتره. سما بهش میگه دارم میام. بعد از پایان این تماس هرچی خانواده منتظرش میشن سما نمیرسه و هر بار باهاش تماس میگیرن متوجه میشن گوشیش خاموشه. احتمال میدن شاید شارژ گوشیش تموم شده، برای همین برگشته خونه عمه و وقتی با خونه عمه سما تماس میگیرن بهشون میگن سما بر نگشته. این خبر رو فوراً با خواهر سما و پلیس در میون میذارن، اما پلیس در نگاه اول خیلی طبیعی و بی‌تفاوت رفتار میکنه. بعد از تشکیل پرونده مفقودی برای سما، پلیس به مادر سما میگه خانوم چرا انقدر نگرانی؟ این دخترها میرن چند روز با دوست پسر یا عشقشون عشق و حال میکنن بعد خودشون برمیگردن. اما سما اصلا چنین دختری نبود. سابقه ترک خونه رو توی اصفهان نداشت، چه برسه توی یک شهر غریبه مثل شیراز. مشکلی هم با خانواده یا جو خونه نداشت که بگیم به خاطر محدودیت‌هاش دست به فرار از خونه زده. چون سما از اون دخترایی بود که هر کاری که میکرد یا هر اتفاقی که براش میافتاد رو با خانواده‌اش در میون میذاشت و البته سابقه پنهونکاری هم نداشت. بعد از مفقود شدنش با بازیابی دایرکت های اینستاگرامش متوجه میشن اون روز سما سیم کارتش اعتبار مکالمه نداشته، اما بسته اینترنتش فعال بوده. در واقع امکان تماس گرفتن رو نداشته. برای همین توی دایرکتش با فردی برنامه یک قرار رو داشته برنامه ریزی میکرده. این قرار یک قرار ساده بود توی فضای عمومی، نه یک قرار عجیب و غریب و خاص. فردی که سما باهاش صحبت کرده بود یزه معرفی شده و قرار بود اول به طلا فروشی بره و بعد این فرد رو ملاقات کنه. اما چیزی که خیلی عجیب بود تصاویری بود که دوربین‌های مداربسته امنیتی از سما ثبت کرده بودن. تصاویری از سما توی اون روز موجوده که توسط بانک کنار طلا فروشی ثبت شده. توی این تصاویر سما با چهره کاملا عادی
بدون استرس و اضطراب وارد طلافروشی شده. اما نکته عجیبش حضور فردیه که مدام پشت سر سما اون رو دنبال میکنه و تا دم در طلافروشی هم اون رو دنبال کرده. این پسر جوون که لباس قرمز به تن داشت تا زمانی که سما از طلافروشی بیرون بیاد اونجا میچرخید و کمین کرده بود و سما رو زیر نظر داشت و جالبه که یک لحظه هم چشمش به دوربین بانک میفته و بعد از خروج سما همچنان سما رو دنبال میکنه. سما بعد از خروجش از پیاده‌رویی که دستفروشا اونجا بساط کرده بودن رد میشه و تقریباً داشته به زیر پل میرفته تا تاکسی بگیره و به مادر و برادرش بپیونده. اما متاسفانه همون لحظه توی خیابون اصلی یک تصادف رخ میده و دوربین‌های چرخشی خیابون اصلی به سمت اون تصادف میچرخه و متاسفانه ما دیگه تصویری از سما نداریم و بعد از این هم هیچ تصویری از سما زیر پل ثبت نشده. پلیس بعد از مطلع شدن از مفقودی و پرسجو از خانواده به خانواده امید میدن که سما خودش برمیگرده و جای نگرانی نیست. جالبه که خود پلیس همیشه اعلام میکنه 24 تا 72 ساعت بعد از مفقود شدن یک فرد زمان طلاییه که پلیس میتونه اون فرد رو نجات بده یا پیداش کنه یا جلوگیری کنه از اتفاقهای وحشتناکی که ممکنه برای اون فرد بیفته. و بعد از مطلع شدن پدر سما از این جریان باز هم با بی‌تفاوتی پلیس مواجه میشن. بهش میگن به خاطر یه دختر چرا انقدر میری و میای؟ ما اینجا پرونده های مفقودی داریم که مال 5 سال پیشه. والا به خدا خانواده هاشون انقدر اندازه شما سر و صدا نکردن و پیگیر نبودن. من به شخص پدر سما و خانوادهش رو تحسین میکنم چون ما پرونده های مفقودی دیدیم که ازشون 10 سال میگذره و خانواده هاشون اصلاً پیگیر این پرونده ها نمیشن. اما این پدر و خانواده لحظه بیخیال پیدا کردن سما نشدن. پدر سما توی پیج اینستاگرامش پست گذاشت و به مردم مفقود شدن دخترش رو اطلاع داد. خواهر سما مثل یک کاراگاه مدام دنبال سرنخ‌های جدید از پرونده خواهرش بود. پدر سما توی پیج اینستاگرامش پست گذاشت و به مردم مفقود شدن دخترش رو اطلاع داد. خواهر سما مثل یک کاراگاه مدام دنبال سرنخ جدید از پرونده خواهرش بود. کاری نبود که این خانواده برای اطلاع رسانی نکرده باشن. در واقع این یک فرار از خونه و خانواده نبود که اگر اینطور بود خانواده اصلاً پیگیر نمی شدن چون می دونستن سما بالاخره برمیگرده. با وجود اینکه همه خانم ها توی شرایط خاصی ممکنه در معرض خطر قرار بگیرن، اما به عنوان یک خانم سما از نظر من چهره جذابی داره و دخترهای زیبا بیشتر در معرض خطرن. سما تیر ماه مفقود شد و خبر این اتفاق تلخ با 1.5 ماه تأخیر به گوش مردم رسید و منتشر شد. این دقیقاً همزمان شد با مرگ مهسا امینی و شلوغ شدن خیابونها و دستگیری جوونها. اما مردم متوجه نشدن که پرونده مفقودی سما اصلاً سیاسی نبوده و توی اون خبرهای بد و بازداشت و مفقود شدن افراد دیگه این خبر گم شد و کسی بهش توجه نکرد، در صورتی که این پرونده اصلاً سیاسی نبود. در واقع مفقودی سما قبل از اون موجی که شکل گرفت رخ داد و اصلاً نمیتونست یک توطئه خانوادگی یا یک دشمنی باشه. یه صحبتی شده بود که قبل از گم شدن سما گشت ارشاد ماه‌ها قبل جلوی ماشین سما رو گرفته بابت حجاب، اما اون موضوع حل شده بود و این داستان توی اصفهان رخ داده بود نه شیراز. و وکیل این خانواده گفته به هیچ وجه سما درگیر حاشیه و موج سیاسی نبوده و گم شدنش کاملا یک آدم ربایی بوده و سما 2 ماه قبل گم شده. خیلی ها احتمال میدادن که سما اشتباهاً دستگیر شده، اما با استعلام کردن اسم سما متوجه شدن توی هیچ مرکز دولتی، زندان یا بیمارستانی اسمی از سما ثبت نشده. بریم سراغ جزئیات بیشتر. دوستای سما ادعا میکنن که سما فوق‌العاده انسان برونگرایی بوده، فوق‌العاده شاد و سرزنده بوده و اصلاً از اون آدمایی نبوده که فکر فرار توی سرش باشه و این رو به دوستاش نگه. و میگن اگر فکر فرار از خونه تو سرش بود قطعاً به ما میگفت، چون تمام مسائل و مشکلات عاطفیش رو
با ما در میون میذاشت. 25 تیر ماه قبل از رسیدن سما به طلا-فروشی، سما به دوست صمیمیش فاطمه توی واتساپ وایس میده چون سیم کارتش اعتبار نداشته و نمیتونسته زنگ بزنه. اما از بدشانسی دوستش هم اون لحظه اینترنت نداشته که بتونه وایس رو چک کنه. میگم فاطی خیلی احتیاج دارم من با حرف بزنم، یه مشکلی پیش اومده، زنگم بزن زود. و وقتی وایس رو میشنوه تماس میگیره و متوجه میشه گوشی سما خاموشه. پلیس با توجه به تصاویری که از اون پسر جوون داشت اون پسر رو دستگیر میکنه به عنوان مظنون اصلی پرونده. اما بعد از دستگیری این پسر ادعا میکنه که اصلا سما رو نمیشناخته و صرفاً برای این اون روز دنبالش میکرده چون احساس میکرده این دختر خیلی زیباست و قصد داشته بهش شماره بده که در نهایت موفق نمیشه شرایطی رو ایجاد کنه که بتونه باهاش هم صحبت شه. این پسر سرباز بود و ساکن شیراز بود. محل سکونتش با محل مفقودی شیما خیلی فاصله نداشت. پلیس متوجه میشه این پسر وقتی سما رو دنبال میکرده تلفنی با کسی صحبت کرده، انگار داشته آمار میداده. برای همین پرینت تماس‌های اون پسر رو بررسی میکنن و متوجه میشن هیچ تماس عجیب یا مشکوکی وجود نداره. این پسر بازداشت میمونه و بعد از یه مدت با یک وثیقه 2 میلیاردی آزاد میشه، اما همچنان مظنون این پرونده است. همچنین پلیس تشخیص میده این پسر خیلی ناشیانه به دوربین امنیتی بانک نگاه کرده، در صورتی که اگر دزد بود یا قصد و نیت ترسناکتری داشت این رفتار ناشیانه رو بروز نمیداد و حداقل اون روز قرمز نمی پوشید تا جلب توجه نکنه. همچنین بر این باورن که این پسر یک سیم کارت دوم داشته که پلیس موفق نشده اون رو پیدا کنه، مثل یک سیم کارت ایرانسل که خریدن اون کاری نداره، کافیه 200,000 تومان پرداخت کنی و بعد یک سیم کارتی که به نام فرد دیگه‌ای ثبت شده رو بخری و باهاش هر جرمی که دلت میخواد انجام بدی. همچنین اگر این پسر قصد داشته به سما شماره بده، چرا توی هیچ کدوم از تصاویری که موجوده تصویری از این پسر نیست که جلو رفته باشه یا قصد صحبت کردن داشته باشه؟ اما تمام مدت از دور سما رو فقط زیر نظر داشته. در نهایت اظهارات این پسر برای خانواده سما قابل قبول نبوده. بریم سراغ مظنون‌های بعدی این پرونده. پلیس بعد از بررسی خط سما متوجه میشه که سما با مردی به نام واو در ارتباط بوده و با هم پیام رد و بدل کردن و محتوای این پیام ها عاطفی بوده. اما این مرد کی بوده؟ گفته شده این مرد توی اصفهان نمایشگاه ماشین داشته، فوق‌العاده مرد عصبی و کنترلگری بوده و مدام در تلاش بوده که با سما ارتباط برقرار کنه و بعد بهش پیشنهاد ازدواج داده و مانع اون می شده که از این رابطه خارج نشه. وضعیت مالی خوبش و پیشنهادش برای یک دختر مجرد تا حدی میتونه وسوسه کننده باشه، اما سما متوجه میشه این مرد زن داره و از اون طرف زن آقای واف هم متوجه شده بود همسرش با دختر مجردی صحبت میکنه و در تلاشه بهش نزدیک شه. پرینت تماس‌های سما نشون میداد که توی یک هفته اخیر این مرد حدوداً 120 بار با سما تماس گرفته. برای همین زن آقای واف همون روزی که سما مفقود شده بود به سما دایرکت میده تا بگه مردی که داره برات دلبری میکنه و بهت وعده ازدواج میده زن داره و من زنشم و سما رو تهدید میکنه. پلیس اظهاراتشون رو خیلی جدی نمیگیره، اما مدارکی داشتن که به پلیس ارائه میدن بابت اینکه اون روز اصفهان بودن. جالبه قبل از اینکه پلیس ازشون سند یا مدرکی بابت اثبات اظهاراتشون بخواد، خانم واف به پلیس میگه ما بابت اینکه ثابت کنیم اون روز اصفهان بودیم عکس و فیلم داریم، در صورتی که پلیس هنوز ازشون هیچ مدرکی بابت اثبات عدم حضورشون توی شیراز نخواسته. سما هیچ جوابی به پیام‌های این زوج نداده بود و امکان اینکه بدونن اون روز سما کجاست و داره کجا میره خیلی کمه و قرار بود فرد دیگه رو ملاقات کنه که اون قرار هم کنسل میشه. پلیس میگه
میگه این سه تا مظنون هیچ ارتباطی با هم نداشتن، اما در واقع اون روز قرار بود سما به دیدن فردی به نام یه بره و این فرد توی یک املاکی مشغول به کار بود. سما با این پسر املاکی هیچ وقت ملاقات حضوری یا تلفنی نداشته و فقط از طریق دایرکت اینستاگرام با هم در ارتباط بودن. همون روز این پسر برای اولین بار شمارش رو توی دایرکت به سما میده و ازش میخواد باهاش تماس بگیره. توی پیام‌هاشون مشخصه که سر این موضوع با هم بحث کردن که سما اون پسر رو سر کار گذاشته. اما در واقع سما برای این اون پسر رو جدی نگرفته بود که این پسر یه سری خط قرمزها رو زیر پا گذاشته بود که این خط قرمزها برای یک ملاقات ساده هم باید رعایت شه. آخرین مسیجی که اون پسر به سما داده بود حدوداً ساعت 9 شب بود، دقیقاً 1 ساعت قبل از گم شدن سما. متاسفانه مشخص نیست که بعد از اینکه اون پسر شمارش رو به سما داده آیا توی واتساپ صحبت‌هاشون ادامه داشته یا نه. چون پلیس به پیام‌های واتساپ سما دسترسی نداشت و امکان بازیابیشون رو هم نداشتن. اما احتمالش هست که سما و اون پسر اون شب با هم ملاقات کردن و این پسر اقدام به دزدیدن سما کرده. خیلی از مردم میگن قطعاً سما توی شرایط بدی گیر کرده بوده یا در خطر بوده که به دوستش پیام داده و ازش کمک خواسته. اما سما وقتی به دوستش پیام داده نه در خطر بوده نه جایی گیر کرده بوده، در واقع فقط یک مشورت ساده میخواسته، چون اونا مدام با هم صحبت میکردن، مخصوصا در مورد مشکلات و مسائل عاطفی. توی چهره سما که توسط دوربین ها ثبت شده اثری از استرس یا ناراحتی نبوده. اگر واقعا خطری تهدیدش میکرد میتونست به پلیسی که توی همون خیابون مستقر بوده مراجعه کنه، نه دوستش. احتمال میره خواسته در مورد ملاقاتش با اون پسر با فاطمه صحبت کنه. در واقع ترتیب اتفاقهای اون روز این شکلی بود: پیام دادن زن آقای واو به سما، چت با پسر املاکی ساعت 6:57، خروج سما از خونه به سمت معالی آباد ساعت 7، چت و گرفتن شماره پسر املاکی و بحثشون ساعت 8:26، وایس به فاطمه دوستش ساعت 9:02، آخرین تماس مادر با سما ساعت 21:50 و خاموش شدن گوشیش. اما مشخص نیست از ساعت 9:50 به بعد اون شب چه اتفاقی افتاده. پلیس طی بررسی خط سما بعدها اعلام میکنه که آخرین باری که خط سما سیگنال داشته حوالی پل حسین آباد بوده و بعد خاموش شده. وقتی مادر بار دوم با سما تماس میگیره احتمال میده که سما توی ماشینه، اما ماشین کی؟ یک تاکسی معمولی یا یک فرد غریبه؟ دقیقاً مشخص نیست، اما احتمال داره که اون پسر املاکی دنبال سما اومده باشه و اون رو سوار کرده باشه، یا حتی سما سوار تاکسی شده باشه که رانندش آدم سالمی نبوده. اگر ساکن شیراز هستید یا به شیراز سفر کردید قطعاً در جریانید که اون منطقه به خاطر اینکه جوونا توش دور دور میکنن امنیت بالایی برای یک دختر جوون نداره و متاسفانه یک دختر تنها ساعت 9 شب کنار خیابون نمیتونه راحت بیسته و منتظر تاکسی باشه. این اتفاق فقط مخصوص شیراز نیست، توی خیلی از خیابونها توی شهرهای مختلف ایران شاهد این اتفاقها هستیم. پلیس اون پسر املاکی رو هم بازداشت میکنه و توی بررسی سوابقش متوجه میشه توی یک دعوا شرکت داشته و غم همراهش بوده و قبلا هم بازداشت شده. متاسفانه این پسر روی اعصابش و خشمش هیچ کنترلی نداشته طبق گفته اطرافیانش و احتمال اینکه اون شب سما رو دیده و بعد سوارش کرده و توی ماشین با هم بحث کردن و درگیر شدن زیاده. توی بازجویی به پلیس میگه چون توی املاک کار میکنه آگهی استخدام توی روزنامه چاپ کرده بوده و سما هم یکی از دخترهایی بوده که باهاش تماس گرفته و این تماس صرفاً یک تماس کاری بوده برای اینکه بره توی املاک استخدام شه. اما پلیس چت‌های سما با اون پسر رو توی اینستاگرام سما دیده بود و کاملا در جریان بود که این پسر تلاش کرده با شیما قرار بذاره و
اونو ببینه. وقتی پرینت مکالماتشون رو که توی دایرکت سما بوده میذارن جلوی این پسر، اظهاراتش رو کلاً عوض میکنه و میگه من فقط قصد داشتم شیما رو ببینم اما موفق نشدم. و چون این پسر توی اظهاراتش به پلیس دروغ گفته بود، به راحتی بیخیالش نمیشن و به 2 مدرک دیگه از این پسر هم میرسن. اول اینکه خونه و محل کار ایشون دقیقاً توی مسیری بوده که شیما گوشیش برای آخرین بار توی اون مسیر سیگنال داشته و بعد خاموش شده. دوم این بود که بررسی سیگنال گوشی این پسر نشون میده روزی که سما مفقود شده همون حوالی بوده، اما وکیلش مدارکی ارائه میده تا بیگناهیش رو ثابت کنه. مدارکی که به پلیس ارائه میدن رسید یک رستوران بوده و همچنین رسید انتقال وجه از آبربانکی که کنار رستوران بوده. فاصله زمانی اون رستوران تا جایی که سما حضور داشته حدوداً 25 دقیقه بوده و اگر شما یک دوستی داشته باشین یا یک آشنایی که رستوران داشته باشه، هیچ کاری نداره که شما بخواین یک رسید از اون فرد بگیرید و به جای اثبات کنید توی اون ساعت و توی اون لحظه شما توی اون رستوران بودید. همچنین کنار هر آبربانک روی زمین کلی برگه های انتقال وجه هست، چون مردم تنبلیشون میاد بعد از اینکه کارشون رو انجام میدن اون رسید رو توی سطل زباله بندازن یا بندازن توی اون صندوقی که کنار آبربانکه. نکته‌ای که خیلی مهمه اینه که باید صحت این مدارک اثبات شه، اون هم با چک کردن دوربین مداربسته‌ای توی رستوران و دوربینی که بالای آبربانک نصب شده. همچنین شماره حسابی که وجه از اون انتقال پیدا کرده باید به اسم این آقا پسر باشه که اگر نباشه یعنی این مدارک صحت نداره. متاسفانه پلیس پیگیر تایید و بررسی مدارکی که ارائه شده نشده. از همه عجیبتر این بود که وکیل این پسر خانومی رو به عنوان شاهد معرفی میکنه تا بیاد و شهادت بده که اون روز این آقا پسر به همراه این خانوم برای بازدید ملکی حوالی جایی که سما مفقود شده رفته بودن. نکته عجیب اینجا بود که این خانوم دقیقاً توی روزی که سما مفقود شده استخدام این املاکی شده و شغل قبلیش آرایشگری بوده و بلافاصله از اون شغل اومده بیرون و اینجا مشغول به کار شده و الان به پلیس مراجعه کرده بابت شهادت. این خانوم توی اظهاراتش ساعت بازدید از ملکو 1 بار 8 شب گفته، 1 بار 10 شب و این دوتا شدن حرفش به ضررشون تموم میشه. عزیزم اونجا ایرانه، نمیدونم این طبیعیه یا نه که یه خانومی که آرایشگر بوده توی روز اول کارش توی یک املاک ساعت 10 شب تنها با مردی که املاکی داره بره برای بازدید یک ملک. این مرد املاکی سیم کارتش رو همون روز سوزونده بود و به پلیس گفته بود گوشیش رو توی یک پت شاپ گم کرده و ساعت 1 شب متوجه شده که گوشیش نیست و چون نتونسته پیداش کنه برای اینکه از خطش سوء استفاده نشه خط رو سوزونده. قطعاً میدونید توی اینستاگرام وقتی به کسی دایرکت میدید بعد از یک مدت طولانی هم میتونید اون پیام رو یا ادیت کنید یا آنسند کنید، یعنی در واقع انگار براش پیامی نفرستادید. پلیس متوجه میشه ایشون یه سری از مسیج های خودش رو که برای سما فرستاده بوده پاک کرده، جوری که با خوندن چت ها کسی در نگاه اول شک نمی کرد که این پیام ها دستکاری شده. چطور میشه باور کرد که این فرد بیگناه و کاری نکرده؟ شهادت همکار خانومش توی روز اول استخدام و بعد سوزوندن سیم کارتش و گم شدن موبایلش و همچنین پاک کردن پیامهاش به سما. اما خونه و دوربین‌های محل کارش و ماشینش بررسی میشه ولی مدرکی از سما کشف نمیشه و صحت مدارکی که از رستوران ارائه کرده بود هم مشخص نشده. پدر شیما میگه این پسر بار اول که وارد آگاهی شده بود به عنوان مظنون اظهاراتش ثبت شده و دختر بزرگش شاهد حضور اون مرد بوده. حتی برگه اظهاراتش رو دیدن، اما وقتی برای بار دوم برای توضیحات بیشتر احضار میشه پلیس از این پسر میپرسه شما قبلا هم اینجا اومدید درسته؟ اما این پسر مدعی میشه که اولین بار احضار شده، در صورتی که خانواده شاهد این قضیه بودن و آگاهی هم گم شدن اون اظهارات رو عادی جلوه میده.
پلیس حتی اون راننده تاکسی که سما رو از خونه عمش به معالی آباد برده بود رو پیدا میکنه و باهاش صحبت میکنه و اون مرد راحت میتونه ثابت کنه که یک راننده ساده است، چون از حساب سما به حساب اون مرد یک تراکنش مالی وجود داشت و این نشون میداد سما کرایش رو به اون مرد پرداخت کرده و بعد از رسوندن سما اون مرد دیگه توی اون منطقه نبوده. در حین تحقیقات پلیس جسد دختری رو پیدا میکنن که احتمال میدادن متعلق به سما باشه. برای همین از خانواده نمونه DNA میگیرن و بعد از بررسی جواب منفی بوده و اون جسد به سما تعلق نداشته. از اونجایی که پدر شیما در تلاش بود در مورد پرونده دخترش اطلاع رسانی کنه، گاهی مورد اذیت و آزار مردم هم قرار می گرفت. مردم مدام باهاش تماس می گرفتن و ادعا می کردن که دخترتو تو بیمارستان دیدیم، دخترت تو شهرستان ماه، توی مرودشت دیدیمش، توی تهران دیدیمش. اما همه این پیام ها و تماس ها کذب بود. بین این تماس‌ها پدر سما تماسی دریافت میکنه از یک افغان که ادعا میکنه یک مهاجر افغان دخترت رو دزدیده و به افغانستان برده و الان دخترت توی اسارت طالبانه. این فرد که خودش مهاجر بود، دخترش دزدیده شده بود و به افغانستان برده شده بود، اما موفق میشه بره افغانستان و دخترش رو نجات بده. این مرد ادعا میکنه که توی افغانستان دختری به نام جانباز رو دیده که ادعا کرده ایرانیه و از این مرد خواسته وقتی برگشتی به ایران به خانوادم اطلاع بده که من اینجا در اسارتم اما زنده‌ام. پلیس میگه هیچ مدرکی مبنی بر این که سما کشور رو ترک کرده باشه وجود نداره و این مرد به خاطر تشابه اسم جانباز و جهانباز دچار اشتباه شده بود و اون دختری که توی اسارت طالبان بود سما نبود. از دهه 80 باندهایی شکل گرفتن که مهاجرین افغان رو می‌دزدیدن و به کمپ‌های مرزی می‌بردن تا از خانواده هاشون اخاذی کنن. احتمال دزدیده شدن سما توسط یک باند زیاده که ممکنه باند قاچاق دخترها باشه و بعید نیست مهاجرین غیر قانونی توی این پرونده دست داشته باشن. اما به شخصه احساس میکنم سما بعد از خاموش شدن گوشیش گیر یک خلافکار فرصت طلب افتاده که از این شرایط استفاده کرده و اون رو دزدیده و پای مهاجرین افغان یا مظنونین این پرونده در واقع وسط نیست. عده‌ای از مردم بعد از انتشار این خبر و پرونده گفتن قطعاً سما قصد مهاجرت داشته و میخواسته فرار کنه، برای همین طلاهاش رو فروخته تا بتونه از کشور خارج شه. اولین نکته این که اون طلا اصلاً مال سما نبوده. نکته دوم، هیچ کس با یه دست لباس به قصد مهاجرت نمیره طلا بفروشه که از کشور خارج شه. در ضمن سما اصلا مشکلی با خانواده نداشته که بخواد ایرانو ترک کنه. پلیس پیگیر طلا فروشی هم شد و متوجه شدن اون طلایی که توسط سما فروخته شده یک جفت گوشواره به قیمت 1,600,000 بوده و بعد با چک کردن حساب سما و دوربین بانکی که کنار طلا فروشی بود متوجه میشن همون لحظه سما بعد از خروجش از آبربانک کنار طلا فروشی مبلغ رو به حساب دختر عمش انتقال داده. در نتیجه همه این شایعات رد میشه و توی اون سالها کسی نمیتونست با 1,600,000 مهاجرت کنه. بعد از مفقودی سما هیچ مدرکی پیدا نمیشه که بتونن احتمال بدن شاید واقعا 1% احتمال این وجود داره که این دختر فرار کرده باشه. اما سما توی این مدت حتی یک بار هم از کارت اعتباریش استفاده نکرده بود. تلفن همراهش همچنان خاموش بود و روشن نکرده بود. همچنین هیچ مدرک هویتی از سما توی هیچ مرکزی ثبت نشده بود، مثل فرودگاه یا بیمارستان. پدر سما به کمک خیلی از افراد شناخته شده مثل بازیگرها، ورزشکارها و خواننده‌ها تلاش کرد پرونده دخترش رو به گوش عموم برسونه. اما فرضیه اصلی پلیس دزدیده شدن سما توسط یک خلافکاره که به شکل اتفاقی با سما مواجه شده. شبی که سما زیر پل معالی آباد منتظر تاکسی بوده،
احتمال اینکه گیر یک خلافکار حرفه‌ای افتاده باشه و وقتی اون فرد متوجه شده گوشی تلفن سما خاموش شده و امکان برقراری ارتباط با هیچ کسی رو نداره، دست به دزدیدن این دختر زده و منو به شدت یاد پرونده خانه وحشت تهران انداخت که یک خلافکار یه سری دختر رو گروگان گرفت و ازشون سوء استفاده میکرد و اون دخترها امکانه که با خانوادهشون تماس بگیرن یا به کسی خبر بدن رو نداشتن. پس احتمال این وجود داره که سما هم گیر یک آدم مریض افتاده باشه. بریم سراغ وکیل این خانواده. آقای یوسفی گفتن پرونده نواقصی داره اما به مواردی که برای ایشون مهم بوده رسیدگی نشده. مثلا مشخص نشده دقیقاً آنتندهی گوشی سما تا کجا بوده، چون میتونه کمک بزرگی به پرونده بکنه. همچنین پرینت پیام‌ها و تماس‌های سما رو بهشون ندادن و گفتن 50 تا پیام آخر قابل بازیابیه، نه بیشتر. چون گفتن این پرونده به هیچ وجه سیاسی نبوده و به هیچ جریانی ربطی نداره. خروج سما رو از کشور به کل رد کردن و گفتن موضوع این پرونده مفقودی و آدمرباییه. در درجه دوم میتونه تجاوز یا خدایی نکرده قتل عمد باشه. مظنونین این پرونده هیچ کدوم تبرئه نشدن و متهم هستن و با وثیقه آزادن و ممکنه محکوم بشن. حس واقعیم اینه که سما بالاخره پیدا میشه و به هیچ عنوان دوست ندارم جنبه‌های تاریکی که در مورد این پرونده میگن رو باور کنم. در طول این پرونده مدام یاد اون صحنه‌های افتادم که از زندان سوریه منتشر شد و وقتی اون زندانی‌ها بعد از سالها آزاد شدن حتی نمیدونستن که خانواده‌هاشون فکر میکنن اونها سالها قبل گم شدن و دور از جون سما شاید به قتل رسیدن. قطعاً سما برمیگرده و این خانواده دوباره مثل قبل در کنار هم با آرامش زندگی میکنن و به شخصه تا اون روز کنار این خانواده میمونم تا سما در نهایت سلامت برگرده. چیزی که خیلی ناراحت کننده است اینه که وقتی یه دختر توی ایران مفقود میشه همه مردم فرضیه اولشون اینه که اون دختر با دوست پسرش فرار کرده و فرضیه دومشون اینه که قطعاً رفته دبی برای تنفروشی. واقعا جای تأسف داره که به خودمون اجازه بدیم در مورد دختری که جای خواهرمونه و هموطنمونه چنین حرفهایی بزنیم و چنین افکاری به ذهنمون راه بدیم. خودتون رو جای خانواده‌اش بذارید، ببینید چه حسی داره که اطرافیان، غریبه ها به جای اینکه برای پیدا شدن عزیزتون بهتون کمک کنن تازه روی زخماتون نمک بریزن. یه عده هم تئوری های عجیبی بابت گم شدن سما دارن، مثل سفر در زمان و یا خارج شدن از بود مادی و همچنین دزدیده شدن توسط گروهک های مخفی. و من ترجیح میدم به این تئوری ها نپردازیم چون این تئوری ها شاید واقعی باشه اما به پیدا شدن سما هیچ کمکی نمیکنه. و خنده‌دارتر از همه این بود روزی که مادر سما زیر یکی از پست های اینستاگرامم کامنت گذاشت و خواست در مورد این پرونده صحبت کنیم. یک خانم غریبه اومده بود کامنت مادر سما رو ریپلای کرده بود و نوشته بود اگه میخوای بفهمی دخترت کجاست برو پیش آینه بین. شاید یه عدتون باور داشته باشید ولی به شخص معتقدم هیچ قدرتی بالاتر از خدا نیست و اصلاً بهتون پیشنهاد نمی‌کنم سمت جادوی سیاه یا دعانویسی بخواید برید. چون فقط 10% افرادن که جادوی سیاه رو بلدن و اگر قرار باشه این افراد به آدمای عادی مثل من و شما خدمات بدن که نمیدن، هزینه خدماتشون خیلی بالاه و شاید عزیزتون رو پیدا کنید اما عواقب وحشتناکی داره. متاسفانه سما همچنان پیدا نشده و پروندهش داره خاک میخوره و بهش رسیدگی درستی هم نمیکنن. از صمیم قلبم برای این خانواده طلب امید دارم و امیدوارم به زودی خبرهای خوبی در مورد این پرونده بشنویم. امیدوارم با نشر این پرونده توسط شما عزیزان افراد بیشتری یا حتی 1% مسئولین مطلع بشن و ما بتونیم به زودی سما رو در کنار خانواده‌اش ببینیم. من شهدخت هستم، راوی این پرونده و ممنونم که تا این لحظه کنارم بودید و بی‌صبرانه منتظر شنیدن نظراتتون توی کامنت ها هستم و مرسی.